به نام خداوند بخشنده مهربان. من امیر پورکیان احمدآبادی، فرزند خوزستان و متولد شهر شهیدپرور اهواز. اخیراً احساسات هموطنان عرب من، همشهریای خودم، نسبت به سریالی که از این حقیر در مجموعه نماوا پخش شده جریحه دار شده. به واسطه یک یا دو دیالوگ یا سوء تفاهماتی که در این فیلم به وجود اومده که خدای من شاهده هیچ قصدی پشتش نبوده و اصلا قصد توهین نداشتم و ممکنه که بعضی از دوستان سوء برداشت هایی کرده باشن یا برداشت هایی کرده باشن که اصلا قصد و نیت من نبوده. به واسطه همین ویدیو مسئولیت هر چیزی رو که هست به عهده میگیرم و شخصا از تک تک شما هموطنان عربم عذرخواهی میکنم که ناخواسته دیالوگ یا اکتی در کار من بوده که احساس شما رو جریحه دار کرده. دست تک تک شما رو میبوسم و تأکید میکنم که حتما هموطنان عرب ما تاج سر مسلمین هستند. هیچ کس قصد توهین به هموطنان عرب نداشته برادران، خواهران، اما عده‌ای از این موضوع خواستن سوء استفاده بکنن. بعد از مدت‌ها از من یه کار پخش شده و به واسطه همین موجی که خواستن راه بندازن اهداف دیگه ای رو خواستن دنبال کنن. عاجزانه تقاضا دارم به همشهری خودتون، به برادر کوچکتر خودتون اعتماد کنید. ضمن این که هر جایی که اگر گویش عربی در این سریال داشته و شخصا خودم حذف کردم و ضمناً اصلا این قصه اصلی سریال نیست. باز تاکید میکنم عده‌ای خواستن با سوء استفاده از این مسئله برداشت خودشون بکنن. من به محبت و مرام و صمیمیت عرب که باش دوران کودکیمو گذروندم در کوچه پس کوچه های همون شهر اهواز امیدوارم. عاشقتونم.